کوچه و پس کوچه های محل نشانتاشی استانبول برای ایرانی ها آدرسی آشناست. اما حالا انعکاس بخشی از تاریخ ایران هم همین نزدیکی هاست. گالری از یک هنرمند ایرانی که نمادهای تاریخ دوران پهلوی را در جواهر و ابریشم منعکس کرده. تاج و تختی که 43 سال پیش با انقلاب اسلامی برچیده شد، حالا مدتیه که دوباره مورد توجه بخش قابل توجهی از معترضان به حاکمیت در ایران قرار گرفته. در این گالری هم هنر به کمک طرفداران خاندان پهلوی اومده تا نمادها و نشانه‌های تاریخ اون دوران رو در دستشون قرار بده. سامان طاهرپور، طراح و بنیانگذار ساکن سوئد برند کیانی کانسپت، استانبول را به عنوان خانه دیگر این برند برگزیده تا نزدیکتر و قابل دسترس‌تر برای طرفداران هنر و تاریخ دوران پهلوی باشد. خب از اونجایی که تو استانبول امکانات‌های پستی هستش که ما بتونیم کارها رو به هموطنان به ایران برسونیم، این برای من خیلی با ارزش بود و همون جوری که گفتم بتونن با اون حسی که من تو کارها پیاده میکنم و اونا رو بتونم بهشون انتقال بدم، از نزدیک ببینن و تهیه کنن. خیلی مدت ها با هم صحبت کردیم راجع به این و به این نتیجه رسیدیم که این شعبه رو تو استانبول ما راه اندازیش بکنیم، که حالا با تمام اون تلاشایی که من و سامان جان کردیم در این راه، خیلی هم سخت بود ولی به خاطر شرایط کرونا پاندمی، ولی هیچی جلودارمون نبود دیگه، ما این کار رو اندازی کردیم تا هموطنامون بتونن بهتر و راحت‌تر از مجموعه های ما دیدن بکنن و بتونن کارهای ما رو داشته باشن. در طراحی این آثار به تمام جزئیات و رنگ‌ها دقت ویژه شده، چرا که طراح این برند معتقد است هنر ایران در 50 سال دوران پهلوی رنگ و روحی دوباره به خود گرفته. کارهای هنری مخصوصا سمبل‌هایی که خیلی واسه ما ارزش داره، میتونه تاج باشه، میتونه شیر و خورشید باشه که ما خیلی دوستش داریم، اینا خب مسلما باید یک جوری ارائه داده بشه که ارزش اون کار زیر سوال نره. این برای من خیلی مهمه. شما دست رو کارهایی میذارید که برای یک ملت، برای یک تاریخ ارزش‌های بسیار داره و این کار تو خیلی سخت میکنه. و البته اهمیت ویژه این قطعات الهام گرفتن از نگاه ویژه شهبانو فرح پهلوی، ملکه هنردوست ایران در آن دوران است. اولین زن صاحب تاج در ایران که تاجگذاریش گامی بزرگ برای برابری جنسیتی در ایران به حساب می آمد. سامان طاهرپور او را مشوق و مشاور خودش برای ادامه این راه می داند. لیلی نیکفر، ایران اینترنشنال، استانبول.